از خدا جوییم توفیق ادب، بی ادب محروم ماند از لطف رب. با نام و یاد خدا و عرض سلام خدمت عزیزان علاقه‌مند به هنر خوشنویسی و همینطور کسانی که آموزش و تعلیم این هنر رو سرلوحه کارها و تمرینات خودشون قرار دادن. خدای رو شاکریم که این توفیق رو به این بنده داد که در این قسمت در خدمت عزیزان باشم و انتقال تجربه کنم. همونطور که به یاد دارید در جلسات گذشته حروف مفرد الفبای خط نستعلیق رو خدمت عزیزان عرض کردیم. اتصالات دو حرفی رو در حرف با به اتمام رسوندیم. در این جلسه انشالله در ادامه برنامه حرف سین رو در اتصال به حروف مختلف عرض میکنیم. در ابتدا اتصال حرف سین به حرف الف رو به این صورت که ملاحظه می‌فرمایید با سین دنده‌دار به این شکل می‌نویسیم. این دندانه‌ها با شیب ملایم 30 درجه و پله پله به سمت پایین حرکت می‌کنند. در انتها موقع اتصال دنده سوم به الف این قسمت دیگه تیز نیست، حالت گرد شدن داره. داخل این دندان‌ها هم شبیه نیم بیضی هستن. در انتها این شبیه حرف با هست که یک نقطه داخلش قرار میگیره و الفی که از پایین به سمت بالا میره قدری به راست متمایله. ارتفاع این حرف 3 الی 4 نقطه است. 3.5 الی 4 نقطه. همین حرف رو می شود به صورت بدون دندونه و کشیده نوشت. به این شکل که ملاحظه می‌فرمایید. این کشیده 1 الی 2 نقطه بیشتر شیب نباید داشته باشه. شروعش نسبت به کشیده‌های دیگه کمی پهن‌تره و ارتفاع الف از خط زمینه 4 نقطه. اینجا هم 1 نقطه جا میشه. طول این هم 9 تا 11 نقطه. دقت کنید عزیزان، تمام الف‌هایی که از پایین به سمت بالا نوشته میشه قدری به سمت راست متمایله. حرف بعدی اتصال حرف سین به حرف با هست. همون سین رو با زاویه ثابت حرکتی شیب 30 درجه به سمت پایین می‌نویسیم. دندون اول و دوم تیزه، نوک تیز داره. دندون سوم قدری دوردارتر میشه و از این قسمت شبیه مثلث. و حرف با رو ما در این قسمت میتوانیم به این صورت متصل کنیم. عزیزان دقت کنند فاصله این قسمت با این قسمت برابر باشه. این رو با تمرین و ممارست می شود یک باره به این شکل به گونه‌ای نوشت که این مثلث اجرا بشه. همین حرف رو ما به با کشیده هم می‌دونیم وصل کنیم به این صورت. این با به طول 9 تا 11 نقطه است. حرف بعدی اتصال حرف سین به دال. این هم تا این قسمت شبیه حرف سا نوشته میشه. از اینجا هست که یک را
که در اینجا دال محسوب میشه متصل میشه به این حرف. یک بار دیگه تحریر میکنم. عزیزان دقت کنن، همین حرف رو هم به صورت کشیده میشود نوشت. قسمت دالی که در انتهای حرف سین کشیده قرار میگیره قدری بالاتر از خط زمین است. اگه این حرف رو امتداد بدیم همون اتصال سین و الف خواهد بود. حرف بعدی اتصال حرف سین به را هست. در اینجا یک دندونی که به این شکل می نویسیم، دندون دوم به سمت پایین دور میگیره و حالت انحنایی پیدا میکنه و اندازه یک عرض قلم با زاویه ثابت قلم گذاری یعنی 30 درجه. از اینجا که دور شدیم قسمت بعدی رو به این شکل از دقت کنن، یک دور تا اینجا و از اینجا به صورت عکس این قرینه حرکت میکنه. در بالا تحریر میکنم، ملاحظه بفرمایید. همین حرف رو هم به صورت کشیده معمولا می نویسن به این صورت. دقت فرمایید، راهی که در انتهای سین کشیده نوشته میشه به راه گوشواره‌ای معروفه و انتهاش حالت گوشواره‌ای و مدور میشه. اینجا هم دور میگیره. طول این حرف 9 تا 11 نقطه، ارتفاع تا 3 نقطه. یک بار دیگه تحریر میکنم، عزیزان دقت بفرمایید. اینجا قدری دور میگیریم. حرف بعدی اتصال دو حرف سین به یکدیگر یا دو حرف شین یا سین و شین. سه دندونه اول رو به این شکل می نویسیم و در ادامه با همون شیب ثابت حرکتی به این صورت 6 دندونه پشت سر هم نوشته میشه. خب عزیزان میدونن که این حرف رو چند صورت میشه نوشت. سین اول رو هم میشه کشید، سین دوم رو هم میشه کشید. هر دو مورد رو براتون اینجا تحریر میکنم. در صورت که سین اول کشیده میشه و در صورتی که سین دوم کشیده میشه. طول این کشیده ها 6 تا 8 نقطه بیشتر نشه چون ادامه داره.
چون در ادامه اتصال داره و این اتصال خود به خود طول کشیده ما رو میرسونه به 11 نقطه. حرف بعدی اتصال حرف سین به صاد هست. می شود صدا دندونه رو تیز نوشت و در انتها بستری رو فراهم کرد که صاد روی اون بنشینه به این صورت. می شود این دندونه سوم رو هم به صورت دوردار نوشت، همونطور که است رو نوشتیم، چیز شبیه به که در ادامه شکل چرخش این حرف هم مثل بقیه حروف مدور به صورت نیم بیضی این است. حرف تا هم تقریبا شبیه به حرف سین هست، صاد هست. به این صورت حرف تا یا حرف زا در اینجا قرار میگیره و الف به این شکل متصل میشه. ملاحظه فرمایید شیب ها همه به صورت یک نواخت و زاویه ثابت حرکتی در اینجا حکم فرماست، همون زاویه 30 درجه. آخرین حرف رو براتون می‌نویسم. اتصال حرف سین و حرف عین. به این صورت نیم نقطه از مقابل این سمت پشت همون 3 نقطه‌ای که داخل بقیه حرکت ها قرار می‌گیره. عزیزان دقت کنند، دقیقاً حرف عین در ادامه حرف سین به این صورت نوشته میشه.
به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. عزیزان خسته نباشند، میبخشند از اینکه این حروف رو ما مجبوریم به این شکل توضیح بدیم و سعی میکنیم که این توضیحات به گونه‌ای باشه که با تکرار دیدن و شنیدن نوشتن برای عزیزان راحت باشه. البته همونطور که قبلا هم عرض کردیم در سایه تمرین با دقت و پشتکار و ممارست میتوانیم خط خوب و خوشی رو داشته